نمیدونم قد ما کوتاه بود یا قدیما برف بیشتر میومد. نمیدونم دل ما خوش بود یا قدیما بیشتر خوش میگذشت. نمیدونم سلامتی بیشتر بود یا ما مریض نبودیم. نمیدونم ما بی نیاز بودیم یا توقعا پایین بود. نمیدونم همه چی داشتیم یا چشم هم چشمی نداشتیم. نمیدونم تو مملکت پول نبود یا دزد نداشتیم. اون موقع حوصله داشتیم یا الان وقت نداریم. نمیدونم چی داشتیم چی نداشتیم. حواست هست؟ یه تابستون دیگه هم گذشت. حالا باید دوباره دل خوش کنیم به اومدن پاییز. یه پاییز خوش رنگ. یه پاییزی که دلت نگیره و غروبش غم نداشته باشه. توی کوچه پس کوچه هاش بغض نباشه. پاییزی که مهر و آبان و آذرش تو رو یاد هیچ خاطره خیسی نندازه. یه پاییز دوست داشتنی که شاید مال من و تو باشه. میمونیم به امید پاییزی که نه از فاصله خبری باشه، نه از درد، نه از زخم، نه از جنگ، نه از فقر. به امید پاییزی که وقتی به آخر رسید جوجه ای از جوجه هامون کم نشده باشه. به امید صلح، به امید عشق، به امید شیرین ترین لبخندها.